حالا براتون پیش اومده یک نوشابه رژیمی یا آدمس بدون قند بخورید اما چند دقیقه بعد احساس گرسنگی کنید؟ جالبه بدونید این ماجرا یه دلیل علمی خیلی خاص داره که بهش میگن پاسخ انسولینی سفالیک یا سفالیک اینسولین ریسپانس. انسولین یه هورمون مهمه که از لوزالمعده ترشح میشه و وظیفش اینه که قند خون رو تنظیم کنه. وقتی غذا مخصوصاً کربوهیدرات ها رو میخوریم، قند خون بالا میره. انسولین به سلول ها کمک میکنه قند رو جذب کنن یا ذخیره کنن. اینطوری سطح قند خون دوباره برمیگرده به حالت طبیعی. اما بدن ما فقط منتظر بالا رفتن واقعی قند خون نمیمونه. همین که غذا رو ببینیم، ببوییم یا حتی مزه کنیم، مغز از طریق عصب واگ به پانکراس پیام میده که مقدار کمی انسولین ترشح کنه. به این واکنش میگن پاسخ انسولینی سفالیک. هدفش اینه که بدن رو آماده ورود گلوکوز کنه و جلوی جهش ناگهانی قند خون بعد غذا رو بگیره. پس تفاوتشون اینه: پاسخ انسولینی سفالیک چند دقیقه قبل از جذب واقعی قند اتفاق میفته و مقدار انسولین خیلی کمی آزاد میشه. پاسخ اصلی انسولین وقتی شروع میشه که گلوکوز واقعاً وارد خون بشه و مقدار انسولین هم خیلی بیشتره. حالا سوال مهم: آیا شیرین کننده های بدون قند هم میتونن این پاسخ رو تحریک کنن؟ جواب اینه که بله، بعضی از اونها، چون مغز شیرینی رو تشخیص میده و فکر میکنه قند در راهه. برای همین کمی انسولین آزاد میشه. البته این اثر خیلی ضعیف‌تر از قند واقعیه و بسته به نوع شیرین کننده فرق میکنه. مثلا ساکارین و آسه‌سولفان کی معمولاً بیشتر پاسخ انسولینی سفالیک ایجاد میکنن. سوکرالوز نتایج متناقض داره. آسپارتام و استوویا تقریباً اثر خیلی کمی دارن، یعنی همه شیرین کننده ها یک جور عمل نمی کنن. اینجاست که ماجرا جالب میشه. بعضی افراد بعد از مصرف نوشابه رژیمی یا آدامس بدون قند احساس گرسنگی میکنن. چرا؟ چون بدن انسولین ترشح کرده اما قند واقعی وارد خون نشده. این میتونه سیگنال کمبود انرژی به مغز بده و باعث بشه فرد دنبال غذا بگرده. البته این اتفاق برای همه یکسان نیست و به شرایط متابولیکی هر فرد بستگی داره. جمع‌بندی: پس فهمیدیم انسولین فقط بعد از بالا رفتن قند خون فعال نمیشه، بلکه مغز ما از قبل با پاسخ انسولینی سفالیک بدن رو آماده ورود گلوکوز میکنه. شیرین کننده های بدون قند هم میتونن این فرایند رو تا حدی تحریک کنن و همین توضیح میده چرا بعضیا بعد از مصرفشون زودتر احساس گرسنگی میکنن. اگر این ویدیو براتون جالب بود، لایک و سابسکرایب فراموش نشه. و آیا شما تجربه مشابهی داشتید؟ آیا براتون پیش اومده بعد از نوشابه رژیمی احساس گرسنگی کنید؟ توی کامنت ها بگید.